سلام به کانال زنگ آشپزی، خوش اومدید. امروز میخوایم با هم یه مرغ ناردونی فوق‌العاده خوشمزه و خوشرنگ درست کنیم. از اون مرغا که همه عاشقشن و نمیشه ازش گذشت. یه مرغ خوشمزه اناری با این سس غلیظ و خوشرنگ و لعاب. مواد لازم: مرغ که من از 3 تا رون مرغ استفاده میکنم. آب انار 1 لیوان که اگه دوست داشتین میتونین از 2 لیوان آب انارم استفاده کنین. 3 عدد پیاز بزرگ یا 5-6 تا پیاز کوچیک. پیاز این غذا هرچی بیشتر باشه بهتره. انار دون کرده خوشرنگ حدود 5-6 قاشق پر. رب انار 2 قاشق غذاخوری پر. رب گوجه فرنگی 1 قاشق مرباخوری که باعث خوشرنگ تر شدن و خوشمزه تر شدن غذامون میشه. زردچوبه 1 قاشق چایخوری. پودر فلفل سیاه نصف قاشق چایخوری. نمک. زعفران دم کرده که اختیاریه و شکر 1 قاشق غذاخوری که نسبت به ترشی و شیرینی آب انار و رب انارتون میتونین کم و زیادش کنین. من برای درست کردن این مرغ از 3 قاشق گردو رنده شده‌ام استفاده میکنم چون باعث میشه که سسمون غلیظ‌تر و خوشمزه تر شه. برای شروع داخل یه مایتابه 3-4 قاشق روغن میریزیم تا داغ شه. و داخل روغن مرغا رو سرخ میکنیم. توی این فاصله میریم سراغ پیاز و نگینی خیلی ریز خوردشون میکنیم. سس این مرغ خیلی خوشمزه است و هرچی پیازمون بیشتر و ریزتر باشه در نتیجه سس بیشتر و لذیذتری خواهیم داشت. خب این از پیازای ریز خورد شده. بعد اینکه هر دو طرف مرغ رو سرخ کردین از داخل مایتابه بردارین و بذارین کنار. حالا داخل مایتابه پیاز ریز خورد شده رو میریزم و تفت میدم تا پیازم کمی طلایی شه. خب این از پیاز. بهش زردچوبه و فلفل سیاه هم اضافه میکنم و 1-2 دقیقه دیگه تفتش میدم. بعد 1-2 دقیقه رب گوجه فرنگی رو اضافه میکنم و تفتش میدم تا رنگ باز کنه. این یه مقدار رب گوجه باعث میشه که سسمون خیلی خوش رنگ تر شه، پس حتما اضافهش کنید. خب من رب گوجه رو تفت دادم. ببینید چه خوش رنگ تر شد. حالا حرارت رو کم میکنم و بهش گردو رو اضافه میکنم و مخلوطش میکنم. خب من گردو رو با موادم مخلوطش کردم. زیاد تفتش نمیدم که نسوزه و غذامو تلخ نکنه. حالا رب انارم اضافه میکنم و در حد مخلوط شدن همش میزنم. رب انارم لازم نیست که بیشتر از چند ثانیه تفتش بدین چون سریع میسوزه. خب من رب انارم خوب مخلوطش کردم. حالا آب انار رو اضافه میکنم. 1 لیوان آب انارم کافیه، اما من ترجیح میدم که از 2 لیوان آب انار استفاده کنم تا خوشمزه تر و خوش رنگ تر شه. همونطور که میبینی رب انارم زیاد نریختم تا خورشتم سیاه و تیره نشه و یه سس خوش رنگ اناری داشته باشم. حالا مرغای سرخ شده رو میذارم داخل سس. یه قاشق چایخوری نمک اضافه میکنم و حدود 2 لیوان آب جوش میریزم. چون ظرفم بزرگه در همین حد آب کافی و لازم نیست که آب روی مرغ رو بگیره. خب حالا در ظرفمو میذارم و اجازه میدم که بپزه. حواستون باشه که بعد نیم ساعت مرغا رو پشت و رو کنین تا هر دو طرفش خوب بپزه. ببینید من مرغ رو به این سمت میذارم که حین غلیظ شدن سس مرغمون هم سرخ شه و رنگ بگیره. و چون آب انار و رب انارم ترشه کم بهش شکر اضافه میکنم تا ملس شه. خب حالا در ظرفو میذارم تا مرغم خوب بپزه و سسش غلیظ شه و جا بیفته.
خب الان سس مرغم غلیظ شده و به غلظت دلخواه رسیده. ببینید چه خوش رنگ شده سس مرغمون. حالا از زعفرون میدم روی مرغا تا عطر و رنگ بگیرن. و از این انار دون شده خوش رنگم اضافه میکنم. دونه های انار رو 5 دقیقه آخر اضافه کنین تا بیش از حد نپزه و رنگش عوض نشه. در ظرفم هم نمیذارم تا دونه ها رنگشون سفید نشه و شکلشون خراب نشه. خب حالا اجازه میدم که حدوداً 5 دقیقه رو حرارت بمونه و بعد از رو حرارت برمی‌دارمش. فقط کافیه که یه باری غذای خوشمزه رو امتحانش کنین. مطمئنم علاوه بر طعمش عاشق ظاهر و رنگ و عطرش میشین. دوست عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفاً اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشین.